یک تجربه ایرانی بدون ذکر نام. به دلیل یک مشکل مغزی و پاره شدن مویرگ‌هایی توی مغزم در بیمارستان بستری شدم و قرار شد تحت عمل جراحی قرار بگیرم. جراحی مغزم 12 ساعت طول کشید و در طول عمل برای 50 ثانیه علائم حیاتیم کاملا قطع شد و بعد از عمل هم 28 ساعت در کما بودم. ولی نمیدونم تجربه مرگم مربوط به اون 50 ثانیه هست یا اون 28 ساعت کما، چون از وقتی برای عمل بیهوش شدم چیزی یادم نمیاد. تا اینکه آگاهیمو دوباره به دست آوردم. ولی برای مدتی در تاریکی بودم و احساس میکردم که داخل یک چیز توپ مانندی حلقه زدم. تا حدی میتونم بگم مثل حالت یک جنین در رحم مادر بود. اون چیز توپ مانند با سرعت میچرخید و جلو میرفت. در همون حال صداهای درهمی هم میشنیدم. و یکم بعد اون توپ به جایی اصابت کرد و ترکید و من همزمان آزاد شدم و خودم رو در جای عجیبی دیدم. اول فکر کردم درون یک گردباد عظیم هستم. ولی بعد فهمیدم گردباد نیست و در واقع یک دالان بود. یک استوانه یا یک تونل به رنگ سرب، خاکستری مایل به آبی. کم کم صداهای درهم و همهمه مانند خاموش شد و به جای صداهای دیگه‌ای شنیدم. صداهای شبیه به صدای به هم خوردن گلوله‌های کریستال، قندیل‌های یخ یا اشیاء فلزی. این آواها دلنواز و در عین حال قدرتمند بودند. این تونل یک گذرگاه عریض و طویل مارپیچ و چرخان بود. شبیه تونل‌های معمولی نبود. به نظرم می‌رسید که این تونل از انرژی به وجود اومده. از نوعی انرژی خاص و عظیم. در واقع این تونل یک مسیر پر از انرژی بود. گذرگاه در نگاه کلی مثل ابر لوله شده بود، مثل دود آبی خاکستری سیگار، هرچند که نه ابر بود نه دود. این تونل با زاویه 45 درجه به سمت بالا امتداد داشت. انتهاشو نمیتونستم ببینم، ولی مطمئن بودم که سر دیگش توی آسمون هاست. در آسمان های دور که بشر با هیچ ابزاری قادر به دیدن اون نیست. من در دهانه تونل متوجه شدم که از عقب به چیزی یا جایی وصل هستم. ظاهراً افساری از پشت مهارم میکرد. دقت که کردم دیدم به وسیله یک سری رشته‌های نقره‌ای رنگ مهار شدم. شبیه رشته نورهایی که از روزنه‌های تنگی تابیده باشند. این رشته‌ها منو به جایی توی زمین وصل می‌کردن. هر رشته به قطر یک مو، اما خیلی محکم بود. من با سرعت زیادی به سمت بالا حرکت می‌کردم. هر چقدر بالاتر می‌رفتم درجه گرما بیشتر می‌شد. حرم گرما رو به خوبی احساس می‌کردم. ملایم نبود، اما آزاردهنده یا سوزاننده هم نبود. سرعتم به حد غیر قابل تصوری زیاد بود. من ستاره ها رو اطراف اون تونل شفاف میدیدم که دارم از کنار ستاره ها اجرام آسمانی عبور میکنم. ولی فهمیدم که توی تونل تنها نیستم. مرد دیگه‌ای هم پشت سر من و به سمت بالا حرکت میکرد. البته بین راه فهمیدم که تنها نیستم. مرد 30 ساله‌ای با قد متوسط، بدنی لاغر و چشمانی آبی. ما با فاصله کمی از هم در مسیر پیچ و خمدار تونل بالا میرفتیم. کم کم تونستم انتهای تونل رو ببینم. یک نور می دیدم. همزمان که به نور نگاه می کردم به آخر تونل رسیدم. به خروجی گشاد و نورانیش و یکو با شتاب خیلی زیادی به بیرون شلیک شدم. به فضایی لایتناهی پرتاب شده بودم و در اثر شدت پرتاب همچنان جلو می رفتم. اون فضای لایتناهی جایی مثل کهکشان بود. پر نور. می خواستم توقف کنم ولی نمی شد. حتی یه ذره هم از سرعتم کم نمی شد. همچنان میرفتم. در جایی از اون کهکشان به پایین نگاه کردم. بخارات سیاه و داغی رو دیدم که از فرسنگ‌ها دورتر به سمت بالا جریان داشت. گرماشو حتی از اون فاصله دور هم حس می‌کردم. انگار به دهانه تنوری داغ نزدیک شده باشم. اون بخارات از روی اقیانوس عظیمی از سیاهی بلند می‌شدن. مکان یا بستر بی انتهایی بود که درونش از تاریکی پر شده بود. یک جور تاریکی رونده و غلیظ شبیه ژله زخیم و سیاه‌تر از سیاهی، تاریک‌تر از تاریکی. خودم اسمشو اقیانوس تاریکی گذاشتم. در مرکز این اقیانوس تاریکی گودال بزرگ و عمیقی وجود داشت. شاید میلیاردها برابر وسعت یا حجم منظومه شمسی بود و موج‌های سیال تاریکی به سمت دهانه این گودال می‌رفتند. قدری دورش می‌چرخیدند و بعد به داخل گودی کشیده می‌شدند. گودالی که ازش حرف میزنم از هر چیز هولناکی هولناکتر بود، از هر چیز بدبویی بدبوتر. نمیدونم چطوری بگم، یک جای پر هیبت و بیرحم بود.
اینم میدونستم و البته نمیدونستم از کجا، ولی میدونستم که به هیچ چیز یا هیچ کس رحم نمیکنه و هر کس یا هر چیزی که نزدیکش بشه رو میبلعه. من خیلی میترسیدم که سقوط کنم و تو اون گودال بیفتم، ولی با فوق سرعت نور از فراز اقیانوس تاریکی گذشتم و به جاش توی یک سرزمین غم انگیز فرود اومدم. انگار مثل موشک به اونجا اصابت کردم. یک مکان بی‌نهایت در بی‌نهایت. ابتدا و انتهاش معلوم نبود. یک مکان خیلی خیلی غم انگیز و دلشورا آور بود. اونجا نه بیابان بود نه دشت، نه شبیه کوهسار بود نه شبیه ساحل، نه روز بود نه شب، نه سایه بود نه آفتاب، نه سرما بود نه گرما. کلاً با هر مکان شناخته شده‌ای توی زمین فرق داشت. شکلش، جنسش، رنگش، همه چیزش. زمین اونجا از چیزی بود که هیچ وقت ندیده بودم، از ماده سیاهی که نمیفهمیدم مایع هست یا جامد. اول اون زمین صاف به نظرم میرسید، کاملا یک دست. از زمان به معنایی که در ذهن زمینی ما هست خبری نبود. در عین حال و ظاهرا در تناقض با این حرف باید بگم که 135,000 سال من اونجا بودم. 135,000 سال. این عدد مثل یک باور محکم توی ذهنم ثبت شده و قبول دارم که با عقل و معیارهای دنیوی قابل درک نیست. چون علائم حیاتی من طبق گفته پزشک در اتاق عمل به مدت 50 ثانیه قطع شده بود و 28 ساعت هم توی کما بودم. پس این مدت 135,000 سال خیلی عجیب و باور نکردنیه. ولی من میدونم و اطمینان دارم که 135,000 سال اونجا سرگردان بودم. از این مدت 6,013 سال رو کاملا تنها بودم. بعد از گذشت این مدت 6,013 سال احساس کردم که 2 نفر پشت سر منن. یکی سمت راست، یکی سمت چپ. البته هیچ وقت ندیدمشون و فقط حضور سنگین و دائمیشون رو حس می کردم. ولی می دونستم که فرشته یا مأمور بودن. مأمورانی که هیچ وقت با من حرف نمی زدن و من فقط با اونها حرف می زدم. البته نه به شیوه معمولی، از طریق القاء مفاهیم. اولین چیزی که به اون 2 مأمور گفتم این بود: من برای چی اینجا هستم؟ و تا سوال کردم همه لحظات زندگیم اونجا دیدم، از بدو تولد تا آخرین لحظه‌ای که توی زمین زندگی کرده بودم. ولی بگم که اصلا شبیه یک فیلم نبود. همه ثانیه‌ها و صحنه‌های زندگیم واقعاً اونجا بودن. از دوران نوزادی تا نوجوانی، جوانی تا میانسالی، همه اعمالم ریز و درشت و خوب و بد همه اونجا بودن. هر کاری که تو بچگیم انجام داده بودم یا توی دوره دبستان یا راهنمایی دبیرستان و دانشگاه همه اونجا بودن. حتی اعمالی که توی دنیا به اندازه یک ویرگول هم بهشون اهمیت نداده بودم رو هم دیدم. اعمالم حرکت داشتن، زنده بودن و متاسفانه اعمال خوبم خیلی کم و اعمال خنثی یا بدم زیاد بودن. دوباره تاکید میکنم، من در حال تماشای فیلم زندگیم نبودم. دقیقاً در حال تماشای خود اعمالم بودم. به هیچ وجه فکر نکنید که اعمالی که تو زندگیتون انجام میدید محو میشه. هیچ کدومشون از بین نمیرن. هر کاری که تو این دنیا انجام دادید همین الانم تو اون عالم هست. هر حرکتی که انجام دادید، هر کلمه‌ای که به زبون آوردید، هر نگاه و هر پوزخندی که به قصد تمسخر دیگران زدید، هر اندیشه یا نیتی که توی ذهنتون داشتید، همش الان توی اون عالم هست. مثلا خود توهین اونجا وجود داشت. خود ناراحتی هم وجود داشت. به شکل‌های عجیب اسیری که نمیتونم توصیف کنم. علاوه بر توهین و ناراحتی همه احساسات و حالات درونی ما هم در اون عالم وجود دارن. مثلا اگه به کسی محبت داشتیم یا به کسی حسادت کردیم. ما توی زمین محبت رو نمیبینیم، فقط اثرش رو میبینیم. ولی در عالم بالا محبت یا ناراحتی دیگه نامرئی نیستن. میشه دیدشون. ولی من نمیتونم شکلشون رو توصیف کنم. من بین تک تک اعمالم، بین تک تک افکار و نیات زمینیم سرگردان بودم. سرگردان، غمگین، وحشت زده، پشیمون و تنها. رسوب محکمی از همه اینا رو با خودم حمل میکردم. احساسی خرد کننده، برنده و نیش زننده آزارم میداد. چه حالی پیدا میکنید اگه از بالای ابرها به پایین پرتابتون کنن؟ یا چه حالی پیدا میکنید اگه بفهمید که هیچ کس جز شما توی دنیا وجود نداره؟ حال من اونجا از مجموع همه این حالتها بدتر بود. شاید 10 برابر بدتر بود. روحم مدام تیر میکشید. من دیگه یک روح انسانی نبودم. گلوله‌ای سرگردان از ترس، اضطراب، غم و شرم بودم.
اونجا تو بین اعمالت رها میشی و شروع میکنی به دیدن و فهمیدن اینکه کارها چقدر بد بوده. هر کدوم از اعمال بدت یا افکار مسمومت چه پیامدهای ناگواری رو به بار آورده. چطور به احساسات دیگران، به مال، به جسم و روحشون صدمه زده و در نتیجه همه اینها از درون عذاب میکشی. به خاطر پشیمونی و شرم و به دلیل عدم توانایی در جبران خطاها. اون وقت آرزوی تو، بزرگترین آرزوی تو اینه که بمیری، اما مرگ اونجا یک آرزوی دست نیافتنیه. و یک نکته دیگه برای شرمگین بودن. لازم نیست که مرتکب قتل شده باشی. اگه دلی رو هم شکسته باشی، اشکی رو در آورده باشی، حتی اگر اشکی رو خشک نکرده باشی، اگه زخمی رو مرهم نذاشته باشی، اگر به فریاد کمک خواهی کسی جواب نداده باشی، همه اینا آزارت میدن. بعد از مدت‌ها آوارگی بالاخره یه سری صورت‌های انسانی ظاهر شدن. ولی اونها کی بودن؟ وکلای کسانی بودن که توی دنیا بهشون ظلم کرده بودن و حالت بازخواست کننده و طلبکار داشتن و چهره هر کدومشون دقیقاً شبیه چهره موکلش بود. من در اون عالم به درجه بالایی از آگاهی رسیده بودم و همه موکلین رو با همه خصوصیات ظاهری و باطنیشون تشخیص میدادم. حتی اونایی که اعمالم غیر مستقیم آزاری بهشون رسونده بود و توی دنیا ندیده بودمشون. این وکلا حرفاشونو به شکل زجرآوری به ذهن من القا می‌کردن. بینشون وکلایی از طرف اعضای خانواده‌ام هم بودن. وکیل همسرم، دخترم، پدرم، برادرم و وکلای همکارام، همسایه‌هام، همشهری‌هام، دانشجوهام، حتی وکلای تک تک افراد یک قوم یا ملت. نمیتونم بگم چند نفر بودن، خیلی زیاد بودن. هر کدومشون جداگانه به خاطر ظلمی که در مورد موکلش انجام داده بودم منو مؤاخذه میکردن. من در برابر وکلا مجبور بودم اعمال زشتم رو قبول کنم و البته که قبول میکردم. مسئله اصلی این بود که از من میخواستن که حقهای ضایع شده رو برگردونم، ولی چطور؟ امکان نداشت. من زنجیره طویلی از گناهان زشت رو تو کارنامه‌ام داشتم و بیشترشون هم بدیهایی بود که توی دنیا اصلا حسابشون نمی‌کردم. معلومه که من آدم نکشته بودم، از دیوار خونه کسی بالا نرفته بودم، اختلاس نکرده بودم. اما به هر حال مثل خیلی از آدم‌ها خطاهای به ظاهر کوچیکی کرده بودم. به عنوان مثال سال سوم دبیرستان یه معلم ریاضی داشتیم که خیلی سختگیر بود. از ریاضی خوشم نمی‌اومد، برای همین از اون معلم هم بیزار بودم. به حدی که توی جمع دوستان بهش فحش میدادم. حالا در اون عالم صورت وکیلشو میدیدم که دقیقاً شبیه خودش بود و به من اعتراض میکرد که چرا این کارو کردم، در حالی که اون با دلسوزی به من ریاضی یاد داده. یا یک نمونه دیگه، وقتی جوان بودم عاشق ماشین‌های مدل بالا بودم و حتی یه آلبوم هم از عکس ماشین‌های آخرین سیستم داشتم. اگه تو خیابون یه ماشین مدل بالا میدیدم هیجان زیادی بهم دست میداد، هیجانی توأم با حسادت نسبت به صاحب ماشین. 21-22 ساله بودم که از کنار یه ماشین آخرین سیستم که پارک شده بود میگذشتم. وایسادم و با دقت بهش نگاه کردم و یهو حسادت بهم غلبه کرد. اطرافم رو نگاه کردم و کسی نبود. خودکارم رو از جیبم در آوردم و محکم روی کاپوت کشیدم. انقدر محکم کشیدم که رنگ از کاپوت جدا شد و روی ماشین خط افتاد. حالا اونجا توی اون سرزمین عجیب صورت وکیل صاحب ماشین رو دیدم. در حالی که توی زندگی زمینی اصلا صاحب ماشین رو ندیده بودم و نمیشناختم. ولی توی اون عالم میدونستم که قیافش چجوریه و کاملا شناختمش. وکیلش اعتراض کرد که چرا این کارو کردم و ازم خواست که آسیبی که به ماشین زدم رو جبران کنم. من از درون زجه میزدم و به مامورهای نامرئی میگفتم به دادم برسید. آخه من رنگ از کجا بیارم؟ چطوری میتونم رنگ ماشین رو برگردونم؟ همین عبارت چطوری میتونم ترجیبند همه حرفهای من در برابر خواسته های وکلا بود. و مورد بعدی، در زمان دانشجویی یک دوست تبریزی داشتم. پسر خیلی خوبی بود. یک کتاب از کتابخونه دانشگاه امانت گرفته بود. یک کتاب ارزشمند، کمیاب و مرتبط با رشته دانشگاهیمون. و من اون کتابو ازش دزدیدم و بردم خونه. چون میدونستم که همیشه تو طول دوران تحصیلم به اون کتاب احتیاج پیدا میکنم. بعد از دزدیدن کتاب بارها دچار عذاب وجدان شدم، ولی نه به حدی که باعث بشه کتابو بهش پس بدم و حتی سالهای بعدم حداقل سعی نکردم کتابو به کتابخونه دانشگاه برگردونم. و حالا اینجا و توی این سرزمین وکیل دوستم منو به خاطر دزدیدن کتاب بازخواست کرد.
و متاسفانه در این مورد تنها بازخواست کننده وکیل دوستم نبود. وکلای صدها دانشجو رو دیدم که همه منو به خاطر عمل زشتم توبیخ می‌کردن. عده‌ای از اونا وکلای همکلاسی‌های خودم بودن که میشناختمشون و عده‌ای هم وکلای دانشجویانی بودن که سالهای بعد به اون کتاب دزدیده شده من نیاز پیدا کرده بودن و اون کتاب نبود. همه به هم میگفتن دوست و ازم میخواستن که کتابو پس بدم و باز من برای جبران این کار ناتوان بودم. یه نمونه دیگه از افتخاراتم این بود. یه بار تنها توی کتابخونه دانشگاه نشسته بودم و داشتم مطالعه میکردم. البته اون موقع در دانشگاه تدریس میکردم. یکی از اساتیدم اومد و گفت یه مقاله در مورد حفاظت از محیط زیست نوشته و میخواد به روزنامه فلان بده برای چاپ و ازم خواست که مقاله رو برام بخونه و نظرمو بگم. نشست و کاغذاشو روی میز پهن کرد. حدود 10-12 ورق بود. قبل از اینکه شروع کنه تلفن همراهش زنگ خورد و مشغول صحبت شد. این استادی که دارم در موردش حرف میزنم مردی 45 ساله بود با یک عینک ته استکانی، صورت باریک، لب‌های بنفش و لثه‌های کمخون. یه آدم ساده و خجالتی بود و به زعم عده‌ای دست و پا چلفتی بود. همکارام مدام اونو دست مینداختن و اون روز منم دلم خواست یکم با این شخص تفریح کنم. وقتی با تلفن صحبت میکرد یواشکی یکی از ورقاشو مچاله کردم و گذاشتم تو جیبم. شوخی مزخرف و شرم‌آوری بود. وقتی تلفنش تموم شد شروع کرد به خوندن مقالش. صفحه اول و دوم رو خوند و رسید به صفحه سوم و متوجه شد که صفحه سوم نیست. این ور اون ور گشت و پیداش نکرد. منم تو دلم بهش میخندیدم. گفت احتمالاً صفحه سوم بیرون کتابخونه از دستم افتاده، میرم پیداش کنم و با عجله از کتابخونه خارج شد. خیلی طول نکشید و من از اون شوخی احمقانم پشیمون شدم و رفتم تو محیط دانشگاه دنبالش گشتم و بالاخره پیداش کردم. خیلی هم ناراحت و عصبی بود. گفت هنوز ورقه‌شو پیدا نکرده. من ورقه رو بهش دادم و گفتم نگران نباش، من پیداش کردم. گوشه یکی از راهروها افتاده بود. از وقتی که فهمیده بود برگشت نیست تا زمانی که من برگه رو بهش رسوندم 1 ربع گذشته بود. دقیقاً 1 ربع. من 1 ربع از وقت همکارم رو تلف کرده بودم و تو اون وادی عجیب وکیلش ازم میخواست اون 1 ربع وقت تلف شده رو بهش پس بدم. باز هم همون زجه ها و ناله ها و ترجیبند همیشگی که من نمیتونم. خب به هر حال من به خاطر خطاهام و به خاطر پیامدهای ناگوارشون توی رنج بودم. به خاطر آزردن دخترم، تحقیر همسرم، فریاد کشیدن به سر پدرم، ایجاد مزاحمت برای همسایم، غیبت کردن، سکوت در برابر ظلمی که به یکی از دانشجوها شده بود و خلف وعده و چیزای مختلف دیگه. در همین احوالات بودم که خیلی مبهم احساس کردم که یک کسانی اطرافم حضور دارن. یکم که گذشت متوجه سایه‌های درهم، لکه‌های تار، تصاویری گنگ و لرزان شدم و کم کم تونستم به وضوح ببینمشون. اشخاصی رو دیدم که تا قبل از اون نمیتونستم ببینم. انگار پرده جلوی چشمام کشیده بودن تا قادر به دیدنشون نباشم. یکی از اون افراد همون مرد چشمابی بود که توی تونل کنارم بود. علاوه بر جماعت بیشماری از آدم‌ها من بدن اسیری خودم رو هم دیدم. بدن اسیری خودم و منظره کامل یا حقیقی اون سرزمین رو. اونجا پر از آدم بود. میلیون‌ها روح زشت. علاوه بر ارواح انسان‌ها تعداد زیادی هم از وجودهای الهی بودن با ظاهری شبیه هاله نور. پشت سر هر کدوم از اون آدم‌ها از جمله خودم 2 هاله نورانی در سکوتی کامل حضور داشتن. فضای خیلی غم‌انگیز، کثیف، هولناک و بدبویی بود. غم مثل ابری تیره، مثل پوششی کلفت همه فضا رو گرفته بود. بوهای بد از همه جا حس می شد. آمیخته تهوع آوری از بوی مدفوع، ادرار، عرق، کپک، چرک مردار، زخم ماهی فاسد شده و غیری چیزایی دیگه. اون سرزمین برخلاف تصورات اولیه و ناقصم یه نواخت نبود. درجه دما و نورش هم یکسان نبود. بخشایی از اون سرزمین خیلی گرم بود. بخشایش سرد بود. بعضی جاهاش معتدل بود. بعضی جاهاش نمناک بود. قسمت‌های کاملا تاریک بود و قسمت‌های دود گرفته. قسمت‌های دیگه‌ای توی نوری زرد زشت و چرکین فرو رفته بود. منطقه‌هایی از اون زمین عجیب صاف بود. منطقه‌هایی هم پر از فراز و نشیب و پیچ و خم بود. عده زیادی رو می‌دیدم که توی مسیرهای مارپیچی سرگردان بودن. نمی‌دونستن برای خروج باید از کدوم راه برن. همشون ترسیده و هراسان بودن. با آرواره‌های گرسنه و دائم در حال جنبیدن.
یه گروه دیگه از ارواح تا حدی شبیه حیوانات بودن. بعضی ها مثل قحطی زده ها لاغر بودن و پوستشون مثل چرم خشکیده و ترک خورده بود. بعضی از آدم ها ایستاده بودن، بعضی ها نشسته بودن. گروهی هم شبیه نشستن یک عزادار ماتم زده بودن. من و مرد چشم آبی هم به همین حالت ماتم زده نشسته بودیم. عده‌ای هم بودن که دائم در حال حرکت بودن. این گروه جماعتی با افکار سیاه و رفتارهای ناهنجار بودن. مردمی با خشمی مهار نشدنی، کینه‌ای لجام گسیخته و حسادتی آشکار نسبت به دیگران. مردمی که میل فراوانی به آزار دادن بقیه داشتن. حتی با نگاه تیز و خصمانه‌شون همدیگر رو سوراخ می‌کردن. مخلوطی از شهوات کهنه ارضاناپذیر دیوونه‌شون کرده بود. دائم با فریادهای حیوانی، با جیغ‌های وهمناک و ناله‌های دلخراش به هم می‌پریدن. اونا ارواحی بودن که هنوز به زشتی گناهانشون آگاه نشده بودن و بقیه‌مون هم ارواحی منزوی و بی‌آزار به حساب می اومدیم که از زشتی گناهانمون آگاه بودیم و به خاطرشون خیلی هم شرمنده بودیم. این قسمت از تجربه این آقا شبیه تجربه خانم زنار یزدی از برنامه زندگی پس از زندگی هست و همینطور خانم فنی روسون پاژت، اگه اسمشو اشتباه نکنم، که تجربهش رو توی کانال داریم. در مورد پوششمون باید بگم که لباس من و مرد چشم آبی و تعداد زیادی از ارواح بلند و طوسی رنگ بود. لباس عده‌ای دیگه بلند و سیاه بود و گروهایی هم بودن که کاملا عریان بودن. این سرزمین گفتنی زیاد داره، ولی به هر صورت در وسط اون اوضاع نابسامان یه وقت به بالا نگاه کردم. دیدم که دو موجود داشتن با سرعت به من نزدیک می شدن. یکی از اونا وجودی نورانی بود. در واقع حاله‌ای زیبا و متشکل از انواع رنگ‌ها. و وجود دیگه هیئتی بشری داشت. هیئت یک زن. بالاخره هر دو فرود اومدن و تقریباً در 2 متری من توقف کردن. فوراً فهمیدم که اون وجود نورانی یک فرشته است. زنی هم که کنارش بود بسیار زیبا و خوش‌اندام و ملیح بود. نهایتاً 30 ساله بود و لباس سفیدی هم تنش بود. من در موقعیتی نبودم که ذهنم رو خیلی به اون زن مشغول کنم و بیشتر با نگاهم حاله زیبا رو بررسی می‌کردم. وجودی که فکر می‌کنم فرشته بود به حاله‌های نورانی مأموری که در اون سرزمین غم‌انگیز بودن گفت این شخص باید به زمین برگرده و به مرد چشم آبی هم اشاره کرد و گفت همونطور اون و البته اون باید زودتر برگرده. منظورش مرد چشم آبی بود. و حاله‌های نورانی مرد چشم آبی رو از اونجا دور کردن. وقتی اونو بردن، حاله زیبا یا همون فرشته به من گفت به شما فرصت دیگه‌ای داده شده. گفتم از خدا ممنونم و میدونم که بنده خوبی نبودم، ولی نمیدونم چرا همچین فرصتی بهم داده شده و علت این کار هم بهم گفته شد. من پولی به کسی قرض داده بودم و اون شخص هم ورشکست شد و بعد از دادن بدهی‌هاش فقط خونه محل سکونتش باقی مونده بود که قرار بود بعد از فروش خونه بدهی منو هم بده. ولی من یک شب خواب مادرم رو دیدم که خیلی لاغر و رنگ پریده بود و وقتی ازش پرسیدم چرا این حالت پریشان رو داره گفت برام خیرات بده. ما همیشه به خیرات نیاز داریم. من خیلی فکر کردم و در نهایت تصمیم گرفتم که مبلغ بدهی رو به اون شخص مقروض ببخشم برای خیرات مادرم تا اون شخص هم بیجا و خونه نشه. و دقیقاً همین کار من علت همون فرصتی بود که به من داده شده بود تا دوباره به زمین برگردم. فرشته گفت قبل از برگردوندنم به زمین منو برای مدتی در اختیار اون خانم قرار میده. همون خانم زیبارویی که کنارش بود. نمیدونستم اون شخص کیه. حاله روحانی یا همون فرشته گفت خوب به صورتش نگاه کن. اونو میشناسی. با دقت چهره اون خانم رو نگاه کردم و متوجه شدم که یه چیزایی توی صورتش برام آشناست. حالت گونه‌هاش، لبخندش، نوع نگاهش و بله شناختمش. هرچند که چهرش تغییر کرده بود و خیلی خیلی زیباتر از قبل به نظر می رسید. اون توی دنیای مادی هم زیبا بود ولی نه در اون حد و کیفیت. این دو نوع زیبایی اصلا قابل مقایسه نیستن. اون خانم مادرم بود. وقتی 40 ساله بود فوت کرده بود. اما توی اون عالم حدوداً 30 ساله به نظر می رسید. مادرم گفت چه خوب کردی که نذاشتی اون مرد خونشو از دست بده. گفتم حرفی که در عالم خواب از شما شنیدم تأثیر زیادی رو من گذاشت. مادرم گفت ولی این تو بودی که از پولت چشم پوشیدی و توضیح داد اگه مرد تاجر خونش رو میفروخت و تو به پولت میرسیدی ماشین دلخواه تو میخریدی. اما 1 ماه بعد تصادف میکردی و در تصادف قطع نخاع میشدی. و اضافه کرد سرنوشت تو قرار بود اینطور باشه ولی تو سرنوشتت رو تغییر دادی.
همراه مادرم جاها و چیزهای زیادی دیدم. جنگل، کوه، دریا، دره، رودخانه، دشت، حتی منطقه‌ای رو دیدم که تا حدی شبیه بیابان بود. ولی مثل بیابان‌های زمین لخت و کسل کننده نبود. بیابانی که در موردش حرف میزنم زنده و رویایی بود. به نظر می رسید که سطح زمین اون بیابان با کلی ستاره ریز، کلی زمرد و کلی یاقوت فرش شده و همگی به طرز هیجان‌آوری برق می‌زدن. و باید بگم که موسیقی جزئی جداناپذیر از اون فضا بود. نوعی موسیقی که چنان عظمتی داشت که روح آدم رو به اوج می‌برد. یک انسان زمینی حتی تاب شنیدن بخش کوچکی از اون موسیقی رو هم نداره. در نهایت من باید برمیگشتم و مادرم به سمت خونش که از نور بود رفت. شخصی که قرار بود اقدامات لازم برای برگردوندن منو انجام بده پرسید آماده ای؟ خواستم جواب بدم که بی اختیار نگاهم به بالا افتاد. نور عظیمی رو دیدم. بسیار عظیم، زیبا و به طرز عجیبی سفید بود. اون نور از نوع نورهای عادی که ما میشناسیم مثل آفتاب نبود. نوری بی نهایت عالی بود. نورانی تر از نور بود. میتونم بگم انفجار سحرانگیزی از یک نوع انرژی فوق‌العاده عظیم بود. با اینکه خیلی شدید به نظر میرسید ولی کور کننده نبود. احساس میکردم و اطمینان داشتم که بر همه چیز تسلط داره. بر تمام زیبایی‌ها، همه صداها، رنگ‌ها، بوها و هر جزئی از عالم بالا. نوری قدرتمند و دانا و پر از اباحت بود. در عین حال بخشنده، لذت بخش، حمایتگر و مهربان. بسیار مهربان. اشک از چشمانم جوشید. اشکی که در اثر غم یا ترس نبود. از شعف خیلی زیاد سرچشمه می گرفت. باید بگم که من اون نور رو از طریق چشمهای روحیم نمی دیدم. به کمک نیرویی در مرموزترین قسمت روحم احساس می کردم. بی اختیار گفتم بسم الله نور نور. این عبارت رو قبلا نه شنیده بودم نه در جایی دیده بودم. نمیدونم چرا اینو گفتم. اگه همه نورهای هستی رو هم جمع کنیم نمیتونن ذره‌ای از اون تابناکی رو داشته باشن. مجموع نورهای عالم در برابر اون نور تاریکی محض محسوب میشه. روح کوچیکم در اون نور پوشش دهنده حمایتگر غرق شده بود. فوق‌العاده راحت، فوق‌العاده شاد و فوق‌العاده رقیق بودم. و در حالی که خودم رو کاملا بی‌نیاز می‌دیدم. بی‌نیاز به بهشت و همه زیبایی‌هاش. بی‌نیاز به هر کس و هر چیز به جز خدا. به جز نور اعظم الهی. من به خلسه شیرینی فرو رفتم با علم بر اینکه یک روز بدون ترس از هبوط مجدد به نور اعظم متصل خواهم شد. با علم بر اینکه یک روز بخشی جداناپذیر از نور اعظم خواهم شد. با علم بر اینکه سرانجام همه پدیده‌ها درون اون نور به وحدتی کامل خواهند رسید. به طوری که جز نور هیچ چیزی به صورت مستقل وجود نخواهد داشت. هیچ درختی، سنگی، انسانی یا پرنده‌ای. و بعد از همه این اتفاقات چیز بعدی که یادم میاد به هوش اومدن تو بخش مراقبت‌های ویژه بود. من با بالهای چیده شده به قفس تنم برگشته بودم. خودم رو در بدنی ضعیف و بدقوار زندانی می‌دیدم. حال عجیبی داشتم. با صدای بلند گریه می‌کردم. تمام سلول‌های بدنم و نور رو می‌خواست. مدت کوتاهی هوشیار بودم و دوباره از هوش رفتم. دفعه دیگه که چشمامو باز کردم اون مرد رو دیدم که روی تختی دراز کشیده بود و با چشمای آبیش منو نگاه میکرد. به من گفت منو یادت میاد؟ همون مرد چشم آبی بود که از تونل همراهم بود و زودتر از من به دنیا برگشته بود. الان من و اون خیلی صمیمی هستیم، صمیمی‌تر از دو برادر. و معمولا زمانی که همدیگر رو میبینیم در مورد اون تجربه و عوالمی که دیدیم حرف میزنیم. بعد از برگشت سعی کردم تغییر کنم. میدونم که برای کمک کردن لازم نیست کنار پیاده رو بایستی و بر سر کسی پول بپاشی. میتونی بین دو نفر که مشغول دعوا هستن صلح برقرار کنی. میتونی پاره آجری رو که بین راه افتاده از سر راه برداری. میتونی با دقت و حوصله غریبه‌ای رو که آدرس میپرسه راهنمایی کنی. همیشه و در همه جا میشه راهی برای کمک به دیگران پیدا کرد. بعد از برگشتم زندگی رو خیلی بیشتر از قبل دوست دارم. میدونم که دنیا یک رود باریک و درازه که به یک دریای بزرگ و ابدی میریزه و ما برای رسیدن به دریا باید این مسیر رو طی کنیم.